یه درخت خشک و بی برگ میونه کویر داغ، توی ته مونده ی ذهنش نقش پررنگ یه باغ. شاخه سبز خیالش سر به آسمون کشید، بر و دوشش همه پر شد ز عقاقی سفید. زیر سایه خیالی کم کمک چشماشو بست، دید تا کفتر چاهی روی شاخه هاش نشست. اولی گفت اگه بارون باز بباره تو کویر، دیگه اما سرسیده عمر این درخت پیر. دومی گفت که قدیما یادم کویر نبود، جنگل و پرنده بود و گذر زلال رود. گفتن و از جا پریدن با یه دنیا خاطره، اون درختم و هنوزم تو کویر باوره. پیشی بیا ماما، ماما از کجا اومدی توی میای دنبال من؟ ها خوشگل، تو برای چی میای دنبال من؟